درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش با یکی دیگه از سری ویدیوهای ترید توسط نکات و الگوهای روانشناسی کندل ها متد روزاندیش همراهتون هستم. میخوایم طبق روال چند تا ترید انجام بدیم، یک سری نکات و موارد رو در کنار هم مرور کنیم. پس پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو من رو همراهی کنید. خب عزیزان، اما قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنم لازم اطلاع بدم که اولیم ترید قصد داره تا یکی دو هفته آینده بخش سوشیال تریدینگ یا همون کپی ترید رو هم به پلتفرم اضافه بکنه که میتونه ویژگی جذابی باشه برای کسایی که از این بخش استفاده میکنن. همونطور که گفتم اولیم ترید دائم داره پلتفرمش رو توسعه میده و حالا میخواد سوشیال تریدینگ رو هم به ویژگی‌های پلتفرمش اضافه بکنه. اما یک نکته دیگر رو هم باید در موردش صحبت بکنم، خیلی کوتاه بگم، دورتون بگردم. نکاتی که من اینجا عنوان میکنم، اطلاع رسانی هایی که انجام میدم در موردشون به طور کامل تحقیق کردم، با خود مثلا پشتیبانی یا منیجر فلان بروکر پیام دادم و صحبت کردم و ازشون پرسیدم. عزیزی پیام داده، من به پشتیبانی بروکر ایمیل زدم، ازشون پرسیدم که به ایرانی ها خدمات میدید یا نه، گفتن نه ما به ایرانی ها خدمات نمیدیم. ببینید عزیزان، اگر دقت کرده باشید، همینطور که قبلا توضیح دادم، شما اگر نرم افزار اندروید اولیم ترید رو از پلی استور ستاپ بکنید و اجرا بکنید، پیغام میده که برای منطقه و ریجن شما در دسترس نیست. این به این معنی نیست که به ایرانی ها خدمات نمیده. دلیلش این هستش که دارن یک سری قوانین رو دور میزنن و به خاطر اینکه ممکنه از سمت گوگل جریمه بشن، مجبورن برای اینکه اپلیکیشنشون در پلی استور در دسترس قرار بگیره از این قوانین تبعیت بکنن. اما لینک جدای نصب نرم افزار اندروید رو در اختیار گذاشتن. منم در دسکریپشن تمام ویدیوها لینکش رو گذاشتم، در کانال تلگرام گذاشتم و میتونید نرم افزار اندروید رو از طریق لینک مستقلی که دادن دانلود، نصب و اجرا بکنید. شرایط متفاوتیه مخصوصا الان و اگر قرار باشه روزی خدمات ندن، مطمئن باشید من اولین نفر خواهم بود، میام اعلام میکنم و مثل 7-8 سال پیش حداقل 3-4 ماه برای خروج کاربران و برداشت پولها فرصت میدن. پس الان ذهنتون رو درگیر این مسائل نکنید و وقتتون رو با این چیزها هدر ندید. خب بریم سراغ ترید ها. راجع به سوشیال تریدینگ هم گفتم، بخش این زون رو هم که راجع بهش صحبت کردیم. قبل از هر چیزی مثل همیشه سعی میکنیم یک چارت مناسب و آرام برای ترید پیدا بکنیم. بچه ها پیام داده بودن که اگر ممکنه با ستاپ های کندل با دامنه وسیع ترید انجام بدید. اگر بچه ها چون جزوی از مباحث روانشناسی کندل هامون هست، اگر ببینم اینجا و موقعیتش پیش بیاد، الگوش رو ببینیم، این کار رو انجام میدیم، با ستاپ هاش ترید انجام میدیم. باز اگر لازم بود یک ویدیوی کاملا مجزا میگذارم و میگردیم دنبال پوزیشن هایی که بشه با این ستاپ ترید انجام داد. چیزی که مشخص، ما اینجا یک چرخه بازگشت داریم، کندل سبز رنگ ضعیف زد اما فعلا داره ادامه میده. صبر میکنیم. ببینید روندی که تشکیل داده یک روند نزولیه. من میتونم یک ترند لاین رسم بکنم. میدونید برای رسم ترند لاین در اولیم ترید باید اول روی نقطه آغازین کلیک کنید و بعد دستتون رو از روی دکمه بردارید، هر جا میخواید امتدادش بدید و دوباره کلیک کنید. ترند لاین شما در محلش قرار میگیره. خب کندل من ظاهرا از ترند لاین عبور کرده. بذاریم ببینم ریجکشنش کجاست. از این سمت، از لول سمت چپ من دقیقاً ریجکشن گرفته. اگر بخوام به شما نشون بدم،
ببینید سایه کندل روی لول بسته شده. از طرف دیگه ما اینجا داریم یک لول روند نامبر میبینیم که کندل سایه کندل ازش عبور کرده، از ترند لاین هم عبور کرده. چرا وارد ترید نشدم؟ دقت بکنید که به خاطر سایه این کندل که از لول سمت چپ ما که لول ضعیفی هم نیست ریجکشن گرفته بوده. پس من نمیتونم ریسک بکنم، باید صبر بکنم روی کندل بعدی تصمیم گیری کنم. کندل بعدمون هم باز ریجکشن گرفته، هم از لول روند نامبر و هم از لول سمت چپ. حالا وارد ترید لوور میشم. ببینید روند ما، دقت کنید، یک روند نزولیه. این مشکل دارم من با اولیم ترید سر این موضوع که یه دفعه میپره. این دیگه چطورشه؟ روند ما یک روند نزولیه، درسته؟ اینجا دوباره لوی پایین ساخته. پس شکست این لول، توی یک ویدیو راجع به بریکاوت و فیک بریکاوت صحبت کردیم. چون در جهت روند از ترند لاین من چون در خلاف جهت روند از ترند لاین من عبور کرده، یعنی روند نزولیه، اما یک ماینر ترند از ترند لاین ما عبور کرده. پس این به احتمال زیاد فیک بریکاوت هستش. به خاطر همین من اینجا بعد از این که کندل سبز رنگ من دقیقاً روی لول روند نامبر بسته شده و این سمت هم نگاه میکنم، میبینم عجیبه که اینجا هم از لول من ریجکشن گرفته. پس درست ترین تصمیم برای ورود به ترید لوور هستش. دوباره لازم یادآوری بکنم به درخواست بسیاری از کاربران که ایرانی نبودند، من سعی میکنم در ویدیوها یک مقداری شمرده صحبت بکنم که برای زیرنویس یوتیوب به زبان انگلیسی مشکلی نباشه و کاربرهای غیر ایرانی زبان، کاربرهای انگلیسی زبان هم بتونن از محتوای ویدیوها استفاده بکنن. حالا من میخوام ترید هایر بزنم با اینکه ریسک زیادی برام داره، به خاطر اینکه 2 تا کندل قرمز قدرتمند برای من زده. اما من اینجا ای بابا چرا امروز این اینطوری شده؟ من اینجا لول روند نامبری دارم که کندل قرمز دقیقاً از لول روند نامبر من ریجکشن گرفته. در کنارش میتونم اینجا یک رزیستنسی رو ببینم که سمت چپ در سمت راست میتونه نقش یک ساپورت رو ایفا بکنه. اما اشتباهی که داشتم این بود که بعد از 2 کندل قرمز قدرتمند این ریسکو کردم و در خلاف جهت روند وارد ترید شدم. حالا یک گپ بین کندلی رو به پایین دارم با مارجین آف سیفتی. بعد از دریافت ریجکشن وارد ترید لوور شدم، چون کندل من یک نیو لو برای من ساخته. وای واقعا من نمیدونم این چرا اینطوری شده. بچه‌ها به بزرگی خودتون ببخشید. الان صفحه رو رفرش میکنه، اجازه بدید پوزیشن بسته بشه. یک نیو لو برای من ساخته. روند ما نزولی بوده. در ادامه روند نزولی و روند مومنتوم وارد ترید لوور شدم. یک کندل ادامه دهنده. نکات دیگری هم داره. لولی که داشتیم که این کندل ازش ریجکشن گرفت، میبینید که توسط کندل قرمز رنگ ما کراس شده، درسته؟ و البته تا لول بعدی ما گپ و فاصله وجود داره. من بخوام میانگین سایه ها رو
رسم بکنم میبینید گپ و فاصله داریم. حتی اگر اینطوری هم بکشم، بذارید یه کاری کنم. نگاه کنید، سایه کندل لوی جدید برای ما ساخته. گپ و فاصله تا لول بعدی وجود داره، درسته؟ از طرفی یک مومنتوم داریم، از 3 تا کندل پرقدرت تشکیل شده و در ادامه روند نزولی ما بوده. پس به همین خاطر وارد ترید لوور شدم. خب اجازه بدیم که یک رفرش انجام بدیم. من صفحه رو فول میکنم دوباره. خب همچنان روند نزولی، یعنی ما در ماینر ترند نزولی و ماینر ترند مومنتوم هستیم. حالا برای من کندل سبز رنگی ساخته که اگرم بخوام ترید لوور بگیرم باید صبر کنم. بعد از دریافت ریجکشن از لول سمت چپ وارد ترید لوور شدم. چرا؟ احتمال میدم بتونه باز پایین بیاد. نگاه کنید. 1 2 3 4 5 5 انگلیسی نوشته 6 و 7. الگوی 7 کندلی داریم. اما خب کندل سبز من از لول سمت چپ هم عبور کرده، یعنی ببینم، بله، گپ و فاصله تا لول روند نامبر هم داشتیم. از زون سمت چپ هم عبور کرده. توقع داشتم که کندل قرمز رنگ برای من بسازه. صبر میکنیم. من صبر کردم کندل بالا بره، از زون ما ریجکشن دریافت بکنه و بعد وارد ترید لوور شدم، به دلیل اینکه روند ما هنوز نزولی هستش. اما چون کندل قرمز رنگ ما از لول سمت چپ ریجکشن گرفته بود و احتمال تشکیل کندل سبز رنگ بعد از اون هم وجود داشت، من صبر کردم کندل اول بالا بره و بعد از دریافت ریجکشن از این لول وارد ترید لوور شدم. خب با یه مقدار، یعنی 1 پیپ تقریبا پایین تر از پوزیشن ما بسته شد. میتونیم بگیم مقداری شانس داشتیم. پس اینجا استفاده از مارجین آف سیفتی باعث نجات پوزیشن من شد. ببینید من صبر کردم از اینجا ریجکشن بگیره، یا میتونیم بگیم از امتداد این زون، و بعد وارد ترید لوور شدم. چرا؟ چون روند من نزولی بوده. کندل قرمز رنگ برای من بعد از کندل سبز تشکیل داده و از زون سمت چپ ما عبور کرد. چرا ترید نکردم؟ چون اگر نگاه کنید هنوز کندل قرمز ما
از لوی ما یا از لوور لوی ما عبور نکرده. پس این محدوده من رو نگران میکنه. باید صبر بکنم ببینم که آیا موفق به شکست لوور لوی ما میشه یا نه. من وارد ترید لوور شدم. اگر نگاه کنید، بذارید مقدار زوم اوت کنم، میبینیم که یک روند نزولی داریم. من حالا یه مقداری سریعتر رسمش میکنم. اولین فکت ما روند نزولیه. دلیل بعدی تشکیل کندل قرمز رنگ و عبور از لوی پایینی ماست. گپ و فاصله تا لول روند نامبر ماست. انتظار دارم کندل قرمز رنگ بشه. بذاریم ببینیم. بسیار عالی. و اگر دقت کنید با استفاده از ریاضیات کندل ها ما اینجا میتونیم الگوی صندلی رو ببینیم. درسته؟ اگر من با ریاضیات کندل ها اینها رو جمع بکنم ما اینجا یک الگوی صندلی در ادامه روند مومنتوم و روند نزولی داریم و این لوی پایینی و در واقع پایه صندلی ماست. پس این هم باز یک فکت و دلیل دیگه برای ورود به ترید لوور بود. من وارد ترید لوور شدم. روند من نزولیه. اینجا الگوی 5 کندلی رو دارم. اگر اشتباه نکنم از سایه کندل عبور کرده. بله، اشتباه من اینجا بود که فکر کردم بدنه این کندل اینجا بسته شده عزیزان، ولی کندل از سایه کندل سمت چپ عبور کرده بود و برای ما الگوی پوشای سعودی ساخته بود. اشتباه من در این پوزیشن در واقع یک اشتباه فردی بود، یعنی تحلیل من اینجا اشتباه بود. من وارد 2 تا ترید لوور شدم. کندل سبز من از لول من ریجکشن دریافت کرده، لولی که قبلا هم چندین بار کندل ها تلاش کردند ازش عبور بکنند. یعنی ما اینجا یک چرخه بازگشت داشتیم که بارها کندل ها تلاش کردن از اون عبور بکنن. اگر نگاه کنید ما ساپورتی داشتیم که در چرخه بازگشت ما تبدیل به یک رزیستنس قدرتمند شد و 1 2 3 4 5 بار کندل ها و با این کندل سبز رنگ 6 بار تلاش کردند که از این لول که بر مبنای ستاپ چرخه بازگشت ایجاد شده بود عبور بکنن. به همین خاطر اما اول صبر کردم کندل کمی بالا بره، ریجکشن بگیره و بعد وارد ترید لوور شدم. خب الان دیگه نمیتونم ترید لوور بگیرم. چرا؟ میبینید که کندل سبز رنگ ما از بالا ریجکشن نداره. درسته که از این زون عبور نکرده، ولی ریسک این وجود داره که به خاطر گپ و فاصله که تا کجا داره، ببینید تا اینجا،
تا ADV اریای ما که قبلا در رابطه باش توضیح دادم. به خاطر گپ و فاصله نگاه کنید به حرکتش ادامه بده. به همین خاطر ترید نکردیم، صبر کردیم تا کندل بعدی هم تشکیل بشه. یک نگاهی به چارت سایر جفت ارزها بندازیم. چارت بیت کوین در بازار OTC، روند صعودی پرقدرت، یک لول فرش داریم. از اونجایی که روندم صعودیه ممکنه این شکست فیک باشه، فیک بریک آوت باشه و ترید هایر میتونستیم بگیریم. از طرفی میبینید گپ و فاصله تا لول روند نامبر بعدی وجود داره و احتمال تشکیل ریورس مومنتوم نسبت به این مومنتوم. به همین خاطر ترید نکردیم. من وارد ترید هایر شدم. اگر پایین تر بیاد با مارجین آف سیفتی یک پوزیشن دیگه هم میگیرم، چون کندلم مقداری ابعادش بزرگه. دلیل ورود به ترید هایر، ما روند صعودی داریم، یک مقدار دیر شد دیگه برای اینکه بخوایم یک پوزیشن دیگه هم بگیریم. یک الگوی پوشای صعودی و اینجا من حالا خط مستقیم میکشم، یک محدوده طلایی صعودی، انتظار تشکیل کندل سبز رنگ رو دارم. اشکالی نداره. روی پوزیشن بعدی تریدمون رو جبران میکنیم. من وارد 2 تا ترید هایر شدم برای جبران پوزیشن قبلی. نگاه کنید ما یک روند صعودی داریم. اینجا لوی پایین تر ساخته اما دوباره به حرکتش ادامه داده. کندل قرمز رنگی که بین 2 کندل سبز پرقدرت قرار گرفته، هم جهت با روند وارد ترید شدیم و اگر زوم کنم مشخص باشه میبینید که گپ و فاصله تا لول روند نامبر وجود داره و به همین خاطر با تشکیل کندل سبز پرقدرت بعد از کندل قرمز ضعیف وارد 2 تا ترید هایر شدم. بسیار خوب. دقت کنید ما در ادامه روند صعودیمون وارد ترید شدیم. کندل قرمزی که بین 2 کندل سبز پرقدرت قرار گرفته، چیزی شبیه به الگوی صندلی و از طرفی فکر کنم اینجا مشخص باشه گپ و فاصله تا لول روند نامبر. من صبر کردم ببینم آیا اینجا
الگوی کندل با دامنه وسیع برای من تشکیل میده که با ستاپ هاش ترید انجام بدیم یا نه. اما خب کندل قرمز عبور کرد و حالا صبر بکنیم، داره احتمالاً یک کانسولیدیشن اریا اینجا برای ما تشکیل میده. منتظر هستم. من وارد ترید لور شدم. یک محدود اینجا تشکیل داده، میتونید ببینید گرین، رد، گرین، گپ و فاصله داشت تا رزیستنس ما. من صبر کردم اول ریجکشن بگیره، بعد وارد ترید لور شدم. احتمال تشکیل کندل قرمز رنگ اینجا وجود داره. منتظر هستم ببینم که برمیگرده پایین یا نه. بسیار عالی. ببینید توی ستاپ کندل با دامنه وسیع مجدداً به این الگو پرداختیم. الگوی رد گرین رد گرین یا برعکسش گرین رد گرین رد. البته اونجا ما حالتهای دیگه داشتیم، یعنی گرین گرین رد یا رد رد گرین که حالا باید اون ویدیو رو حتما ببینید. زمانی که کندل ها در یک خط مستقیم بین یک ساپورت و رزیستنس تشکیل میشن، یعنی اینجا گیر کردن. با وجودی که کندل تا اینجا بالا رفت، اما در نهایت فشار این رزیستنس و محدوده‌ای که ما اینجا داشتیم باعث شد که کندل برگرده پایین و کندل قرمز رنگ بسازه. البته قبلا براتون راجع به خطرناک بودن این محدوده ها کامل صحبت کردم که بچه ها در این محدوده ها سعی بکنید به هیچ وجه ترید نکنید. یعنی وقتی که با محدوده کانسولیدیشن اریا مواجه میشید، با یک ساپورت رزیستنسی که بسیار نزدیک هم هستند مواجه میشید، تریدی انجام ندید، ازش عبور بکنید، صبر بکنید تا محدوده رو از یک سمت کراس بکنه، حالا یا به سمت بالا یا به سمت پایین محدوده شما رو کراس بکنه، چون خطرناکه. یعنی ممکنه که به عنوان مثال میگم تا 10 کندل ادامه بده، یا ممکنه بعد از 3 یا 4 کندل محدوده شکسته بشه. ترجیحاً وقتی با چنین محدوده مواجه میشید ترید نکنید. خب یک نگاه دیگه به همین 2-3 جفت ارز بندازیم. خب من وارد 2 تا ترید هایر شدم. نگاه کنید. روند صعودی داریم، درسته؟ ما اینجا یک روند صعودی داریم. یک کندل سبز بزرگ داریم. دو کندل قرمز که نتونستن از اوپن پرایس کندل سبز ما عبور بکنن و ازش ریجکشن گرفتن. به خاطر همین من وارد ترید هایر شدم. حالا چه اتفاقی افتاده؟ من 2 تا پوزیشن گرفتم. اگر کندل سوم قرمز بشه، یادتون میاد مارتینگل اول، یعنی روی پوزیشن بعدی دوباره ما ترید هایر میگیریم. یکیش به سود بسته شد، یکیش به ضرر. ستاپ رو یادتونه دیگه. کندل بعدی هم قرمز شد، پس من اولین مارتینگل رو میگیرم، یعنی روی پوزیشن دوم وارد 2 تا ترید هایر شدم.
میریم برای مارتینگل بعدی. پوزیشن اولمون، پوزیشن دوممون، یعنی مارتینگل اولمون و مارتینگل دوممون. اگر یادتون باشه گفتم که بچه‌ها مارتینگل دوم احتمال موفقیتش بیشتر از مارتینگل اول خواهد بود. ولی دقت بکنید که این کار رو برای رقم‌های ترید پایین انجام بدید. یعنی بسته به مدیریت موجودیتون. مثلا اگر ترید $1 زدید، مارتینگل بعدی رو $3 بگیرید و بعدی رو نهایت مثلا $5 یا $6. رقم‌های سنگین برای مارتینگل ها با ستاپ های به این شکل در واقع انجام ندید. بسیار عالی. یعنی اینکه با اینکه من ستاپ رو براتون تو اون ویدیو توضیح دادم، راجبش صحبت کردم و گفتم که اینجا و اینجا میتونید مارتینگل بگیرید، اما ترید مارتینگل کلاً به خاطر ماهیتش، به خاطر اینکه شما رقم رو افزایش میدید، ریسکی میاره، استرس میاره، نگرانی میاره. چرا؟ چون با استفاده از قوانین مدیریت سرمایه و فایل مدیریت سرمایه اعمال نشده و اگر مارتینگل دوم هم به ضرر بسته بشه، نباید روی مارتینگل سوم وارد ترید بشید. یعنی بهتره دست نگه دارید و بگردید موقعیت ترید دیگه پیدا بکنید. نکته اینجاست، ستاپ های کندل با دامنه وسیع باید در کنار نکات روانشناسی کندل ها استفاده بشه. یعنی به عنوان یک متد معاملاتی جدا ازش استفاده نکنید. به این شکل اگر داری تحلیل میکنی، در حین تحلیل و ترید کندل با دامنه وسیع هم دیدی، از ستاپ هاش برای ترید استفاده بکن. یعنی هدف از اون ویدیو و آموزش اون این بود. من شاید بیشتر از چند ماه بود که میخواستم ویدیوش رو بسازم و آپلود بکنم، اما خب این دغدغه رو هم داشتم که بچه‌ها نیان به عنوان یک ستاپ مجزا فقط باهاش ترید بکنن. توی روانشناسی کندل ها عنوانش کردم و اونجا هم راجع به این موارد خیلی تاکید کردم. فکر میکنم کافیه. دلیل اینکه اینجا بچه‌ها این نکته رو هم بگم بد نیست، اجازه بدین. 4 کندل قرمز تشکیل داد اینه که کندل سبز ما کندل بزرگی به نسبت 2 کندل قرمز داخلش بود. یعنی چی؟ یعنی وقتی که ما کندلی با ابعاد بزرگ داریم، قبلا هم اگه یادتون باشه تو ستاپ کندل با دامنه وسیع گفتیم کندلی که با بدنه مناسب باشه و سایه های کوچیک حالا داشته باشه، گفتیم کندل با ابعاد بزرگ، یعنی بیگ کندل اگر باشه، حالا این قرار بود کندل بکشم، ریسک معامله در الگوی کندل با دامنه وسیع رو زیاد میکنه، چون مارکت یک بار یک جهشی داشته و بعد سعی میکنه با تشکیل کندل های خلاف اون این گپ رو، این پرش رو پر بکنه. اگر دقت بکنید بر اساس نکات روانشناسی کندل ها ما قاعدتاً روی این کندل نباید ترید هایر میگرفتیم. چرا؟ چون که این 2 کندل هنوز تازه به نیم و در واقع نیمه بدنه کندل سبز ما هم بخوایم اگه دقیق دقت بکنیم نرسیده بودن و گپ و فاصله وجود داشت تا روند نامبر ما، لولی که قبلا فیک بریک آوت شده. ببینید توسط این کندل قرمز رنگ این لول فیک بریک آوت شده، چون روند ما سعودی بوده و کندل بعد سبز رنگ شده. ما ترجیحاً باید صبر میکردیم بعد از این که این کندل قرمز رو زد و ببینید سایش دقیقاً روی لول بسته شد، وارد ترید هایر میشدیم و تازه رو مارتینگل بعدی اقدام میکردیم. ولی چون که
گفتم میخوایم با ستاپ کندل با دامنه وسیع ترید بکنیم، من اینجا روی کندل بعدی ترید هایر رو گرفتم. اما از طرفی هم چون روندمون صعودی بود، خب من این پیش بینی رو داشتم که کندل بعدیش سبز رنگ بشه. به خاطر همین همیشه تأکید کردم که از الگوها، تمام الگوها و همینطور کندل با دامنه وسیع ترجیحاً روی مخصوصاً پوزیشن اول در جهت روند اقدام بکنید. بسیار خوب عزیزان، خیلی ممنون و سپاسگزارم از اینکه تا اینجا ویدیو همراه من بودید. فراموش نکنید روی نکات تمرین و ترید داشته باشید. از فایل مدیریت سرمایه حتما استفاده کنید. مراقب خودتون باشید. یادتون نره هیچ تلاشی بی نتیجه نیست. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.